طالعی کو که کشم مست در آغوش تو را، بوسه تاراج کنم زان لب می نوش تو را. از پر و بال پریزاد خوشایندتر است، از پر و بال پریزاد خوشایندتر است جلوه زلف پریشان به بر و دوش تو را. لب میگون نتوانست تو را کردن مست، نیست ممکن می لعلی برد از هوش تو را. خواهد از چشمه خورشید برآوردن گرد، خواهد از چشمه خورشید برآوردن گرد، گر چنین خط دمد از صبح بناگوش تو را. نیست لازم لب نازک به سخن رنجه کنی، چشم گویاست زبان لب خاموش تو را. نه چنان فصل بهار تو بود بر سر جوش، که دم سرد خزان افکند از جوش تو را. بود ممکن که تو بی رحم ز من یاد کنی، بود ممکن که تو بی رحم ز من یاد کنی، می توانستم اگر کرد فراموش تو را. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که توام راهنمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. تو زن و جفت نداری، تو خور و خفت نداری، احد بی زن و جفتی ملک کامروایی. نه نیازت به ولادت نه به فرزندت حاجت، تو جلیل الجبروتی، تو نصیر الامرایی. تو حکیمی، تو عظیمی، تو کریمی، تو رحیمی، تو نماینده فضلی، تو سزاوار ثنایی. بری از رنج و گدازی، بری از درد و نیازی، بری از بیم و امیدی، بری از چون و چرایی. بری از خوردن و خفتن، بری از شرک و شبیهی، بری از صورت و رنگی، بری از عیب و خطایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که توام راهنمایی. از زندگانیم گله دارد جوانیم، شرمنده جوانی از این زندگانیم. دور از کنار مادر و یاران مهربان، زال زمانه کشت به نامهربانیم. دارم هوای صحبت یاران رفته را، یاری کن ای اجل که به یاران رسانیم.
پروای 5 روز جهان کی کنم که عشق داده نوید زندگی جاودانیم. چون یوسفم به چاه بیابان غم اسیر وز دور مژده جرس کاروانیم. یک شب کمند گیسوی ابریشمین بتاب ای ماه اگر ز چاه به در می کشانیم. گوش زمین به ناله من نیست آشنا من طایر شکسته پر آسمانیم. گیرم که آب و دانه دریغم نداشتند چون می کنند با غم بی همزبانیم. ای لاله بهار جوانی که شد خزان از داغ ماتم تو بهار جوانیم. گفتی که آتشم بنشانی ولی چه سود برخاستی که بر سر آتش نشانیم. در خواب زنده ام که تو می خوانیم به خویش بیداریم مباد که دیگر نرانیم. شمعم گریست زار به بالین که شهریار من نیز چون تو همدم سوز نهانیم. زندگانیم و زمین زندان ماست زندگانی درد بی درمان ماست. راندگانیم از بهشت جاودان وین زمین زندان جاویدان ماست. گندم آدم چه با ما کرده است گندم آدم چه با ما کرده است کآسیای چرخ سرگردان ماست. در قمار عشق می بازیم از آنک خاصه کوزه دار ما شیطان ماست. عهد ما انسان کامل تر شدن وآنکه ناقص تر کنون انسان ماست. هوشیاران آن جهانی این جهان پایه اش بر غفلت و نسیان ماست. جسم قبر و جامه قبر و خانه قبر باز لفظ زندگان عنوان ماست. جمع آب و آتشیم و خاک و باد این بنای خانه ویران ماست. کائنات از ما طلبکارند سخت هر یکی را خشتی از ایوان ماست. چون ادا خواهیم کردن این قروض باد هم باقی نه در دکان ماست. مور را مانیم کاندر لانه ها روز باران هر نمی طوفان ماست. احتیاج این کاسه دریوزگی کوزه آب و فغار نان ماست. آبروی ما به 100 در ریخته است لقمه نانی که در انبان ماست. دزدهای خانگی چون حرص و کین روز و شب بنشسته پای خوان ماست. اصل ما عقل است و باقی هرچه هست چون قفس زندان مرغ جان ماست. عقل ما سلطان و بازش پیروی از هوای نفس نافرمان ماست. عقل را مسلوب دار از سلطنت پس هوای نفس ما سلطان ماست. وآنچه حظ نفس حیوانی در او علت عقل آفت ایمان ماست. گیرم از سرها گسست افسارها داغ مهر بندگی بر ران ماست. باز هم تکرار آن ظلم عظیم آنچه شرحش رفته در قرآن ماست. جز به اشک توبه نتوان پاک کرد لکه ننگی که بر دامان ماست.
عمر می آید به پایان، بازگرد این علاج رنج بی پایان ماست. میزبان را نیز با خود می برد، مهلت عمری که خود مهمان ماست. زهر این پیمانه باید نوش کرد، زانکه شرط لازم پیمان ماست. خضر راه خویشتن باش ای فقیر، چشم گریان چشمه حیوان ماست. شهریارا هر غمی را دارویی است، داروی دیوانگان دیوان ماست. از تو بگذشتم و بگذاشتمت با دگران، از تو بگذشتم و بگذاشتمت با دگران. رفتم از کوی تو لیکن عقب سر نگران. ما گذشتیم و گذشت آنچه تو با ما کردی، تو بمان و دگران وای به حال دگران. رفته چون مه به محاقم که نشانم ندهند، هر چه آفاق بجویند کران تا به کران. می روم تا که به صاحب نظری باز رسم، محرم ما نبود دیده کوته نظران. دل چون آینه اهل صفا می شکنند، که ز خود بی خبرند این ز خدا بی خبران. دل من دار که در زلف شکن در شکنت، یادگاری است ز سرحلقه شوریده سران. گل این باغ به جز حسرت و داغم نفزود، لاله رویا تو ببخشای به خونین جگران. ره بیدادگران بخت من آموخت تو را، ورنه دانم تو کجا و ره بیدادگران. سهل باشد همه بگذاشتن و بگذشتن، کین بود عاقبت کار جهان گذران. شهریارا غم آوارگی و دربدری، شورها در دلم انگیخته چون نوسفران. تا جهان بود از سر مردم فراز، تا جهان بود از سر مردم فراز، کس نبود از راز دانش بی نیاز. مردمان بخرد اندر هر زمان، راز دانش را به هر گونه زبان. گرد کردند و گرامی داشتند، تا به سنگ اندر همی بنگاشتند. دانش اندر دل چراغ روشن است، دانش اندر دل چراغ روشن است. وز همه بد بر تن تو جوشن است. بزرگان جهان چون بند گردن، تو چون یاقوت سرخ اندر میانه. هر که نامخت از گذشت روزگار، هر که نامخت از گذشت روزگار، نیز ناموزد ز هیچ آموزگار. تا کی به تمنای وصال تو یگانه، اشکم شود از هر مژه چون سیل روانه. خواهد به سر آید
شب هجران تو یا نه؟ ای تیر غمت را دل عشاق نشانه، جمعی به تو مشغول و تو غایب ز میانه. رفتم به در صومعه عابد و زاهد، دیدم همه را پیش رخت راکع و ساجد. در میکده رهبانم و در صومعه عابد، گه معتکف دیرم و گه ساکن مسجد. یعنی که تو را می طلبم خانه به خانه. روزی که برفتند حریفان پی هر کار، زاهد سوی مسجد شد و من جانب خمار. من یار طلب کردم و او جلوه گه یار، حاجی به ره کعبه و من طالب دیدار. او خانه همی جوید و من صاحب خانه، هر در که زنم صاحب آن خانه تویی تو. هر جا که روم پرتو کاشانه تویی تو. در میکده و دیر که جانانه تویی تو. مقصود من از کعبه و بتخانه تویی تو. مقصود تویی، کعبه و بتخانه بهانه. هنگام سپیده دم خروس سحری، دانی که چرا همی کند نوحه گری؟ یعنی که نمودند در آیینه صبح، کز عمر شبی گذشت و تو بی خبری. از جمله رفتگان این راه دراز، باز آمده کیست که به ما گوید راز؟ پس بر سر این دو راهه آز و نیاز، چیزی نگذاری که نمی آیی باز. ای دوست بیا تا غم فردا نخوریم، وین یک دم عمر را غنیمت شمریم. فردا کز این دیر فنا درگذریم، با 7000 سالگان سر به سریم. جامی است که عقل آفرین می زندش، 100 بوسه ز مهر بر جبین می زندش. این کوزه گر دهر چنین جام لطیف، می سازد و باز بر زمین می زندش. خیام اگر ز باده مستی خوش باش، با ماه رخی اگر نشستی خوش باش. چون عاقبت کار جهان نیستی است، انگار که نیستی چو هستی خوش باش. راز عشاق اگر گوشه میخانه نبود،
حرمت میکده را این همه افسانه نبود. گر نمی کرد تبسم بر عاشق معشوق، جان عاشق گرو خنده مستانه نبود. آمد از جانب لیلی به مجنون پیغام، ورنه مجنون به خدا این همه دیوانه نبود. شمع اگر جلوه نمی کرد به هر محفل و بزم، سوزش عشق به بال و پر پروانه نبود. آتش عشق اگر در دل من شعله نداشت، روز و شب چشم و دلم بر در این خانه نبود. دانه خال تو گویند که دام است، ولی مرغ دل بال نمی زد اگر این دانه نبود. یوسف گم گشته باز آید به کنعان، غم مخور. کلبه احزان شود روزی گلستان، غم مخور. ای دل غم دیده حالت به شود، دل بد مکن. وین سر شوریده باز آید به سامان، غم مخور. گر بهار عمر باشد باز بر تخت چمن، چتر گل در سر کشی ای مرغ خوشخوان، غم مخور. دور گردون گر دو روزی بر مراد ما نرفت، دایما یکسان نباشد حال دوران، غم مخور. هان مشو نومید چون واقف نه ای از سر غیب، باشد اندر پرده بازیهای پنهان، غم مخور. ای دل ار سیل فنا بنیاد هستی برکند، چون تو را نوح است کشتیبان ز طوفان، غم مخور. در بیابان گر به شوق کعبه خواهی زد قدم، سرزنش ها گر کند خار مغیلان، غم مخور. گرچه منزل بس خطرناک است و مقصد بس بعید، هیچ راهی نیست کان را نیست پایان، غم مخور. حال ما در فرقت جانان و ابرام رقیب، جمله می داند خدای حال گردان، غم مخور. حافظا در کنج فقر و خلوت شبهای تار، تا بود وردت دعا و درس قرآن، غم مخور. بی تو این شهر برایم قفسی دلگیر است، شعر هم بی تو به بغضی ابدی زنجیر است. آنچنان می فشرد فاصله راه نفسم، که اگر زود بیایی دیر است. رفتنت نقطه پایان خوشیهایم بود، دلم از هر چه و هر کس که بگویی سیر است. سایه ای مانده ز من بی تو که در آینه هم، طرح خاکستریش گنگترین تصویر است. خواب دیدم که برایم غزلی می خواندی، دوستم داری و این خوبترین تعبیر است. کاش می بودی و با چشم خودت می دیدی، که چگونه نفسم با غم تو درگیر است. تارهای نفسم را به زمان می بافم، به تو شاید برسی، حیف که بی تأثیر است.
از غم خبری نبود اگر عشق نبود. دل بود ولی چه سود اگر عشق نبود. بی رنگ تر از نقطه موهومی بود این دایره کبود اگر عشق نبود. از آینه ها غبار خاموشی را عکس چه کسی زدود اگر عشق نبود. در سینه هر سنگ دلی در تپش است. از این همه دل چه سود اگر عشق نبود. بی عشق دلم جز گرهی کور چه بود. دل چشم نمی گشود اگر عشق نبود. از دست تو در این همه سرگردانی تکلیف دلم چه بود اگر عشق نبود. اگر تو فارغی از حال دوستان یارا فراغت از تو میسر نمی شود ما را. تو را در آینه دیدن جمال طلعت خویش بیان کند که چه بوده است ناشکیبا را. بیا که وقت بهار است تا من و تو به هم به دیگران بگذاریم باغ و صحرا را. به جای سرو بلند ایستاده بر لب جوی چرا نظر نکنی یار سروبالا را. شمایلی که در اوصاف حسن ترکیبش مجال نطق نماند زبان گویا را. که گفت در رخ زیبا نظر خطا باشد. خطا بود که نبینند روی زیبا را. به دوستی که اگر زهر باشد از دستت چونان به ذوق ارادت خورم که حلوا را. کسی ملامت وامق کند به نادانی حبیب من که ندیده است روی عذرا را. گرفتم آتش پنهان خبر نمی داری نگاه می نکنی آب چشم پیدا را. نگفتمت که به یغما رود دلت سعدی چو دل به عشق دهی دلبران یغما را. هنوز با همه دردم امید درمان است که آخری بود آخر شبان یلدا را.